الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا، ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى، جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك جزاء من تزكى. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا ولا فهم لنا إلا. در آیات گذشته دلیل آغاز شده بود، دلیل نقلی از موسی علیه السلام که در مقابل فرعون دعوت حق را و نداء توحید را سر داد و فرعون و فرعونیان را به سوی عبادت الله به طرف یکتاپرستی فراخواند. اما فرعون نپذیرفت، قبول نکرد و برای جدال بالباطل آماده شد. گروهی از جادوگران را که از بلاد مختلف و از شهرهای مختلف جمع کرده بود برای مبارزه موسی آماده شد، تا اینکه الله عزوجل برعکس فرمود. این جادوگران در میدان مبارزه شکست خوردند و نه تنها اینکه شکست را پذیرفتند، بلکه علنا به موسی علیه السلام ایمان آوردند. فرعون اونها را تهدید کرد. جواب فرعون را هم دادند که ما هرگز شما را بر اون حق و حقانیتی که میبینیم، بر بیناتی که ما مشاهده میکنیم شما را ترجیح نمیدیم، شما را اختیار نمیکنیم. هر چی که میخوایی انجام بده. ما به خدای واحد ایمان آوردیم. هدف ما از ایمان هم بخشش گناهان ما هست. بالاخره فرعون تهدیدش را عملی کرد بر اساس گفته مفسران. همونطور که گفته بود، سحره را، این جادوگران را به دار زد، اعدام کرد، دست و پایشون را قطع کرد، ولی اونها تا آخر استقامت کردند. بعد از این الله عزوجل می فرماید انه من یأت ربه مجرما. این ادخال الهی هست در میان کلام و بعد از این هنوز ادامه دارد، جریان ادامه دارد، ادامه داستان موسی هست. اما الله عزوجل می فرماید انه من یأت ربه مجرما، همانا هر کسی که در محضر پروردگار مجرم حاضر بشه. مجرما تفسیر عباسی نوشته مشرکن، یعنی بزرگترین جرم شرک است. با شرک در محضر الله بیاید، راه دیگه برایش وجود نداره. فإن له جهنم، برای او جهنم هست، آتش سوزان هست. اما خلاصه احوال اون جهنم اینه که لا یموت فیها ولا یحیا،
یعنی انسان هیچ آرامشی ندارد. لا یموت فیها ولا یحیا، نه میمیرد، موت برایش هست، و نه زندگی که به درد بخورد. چون که بعد از موت دوباره زندگی هست، چنان موتی نیست که دوباره زنده بشه، بلکه نه موتی دارد و نه زندگی دارد، یعنی هیچ راحتی، هیچ آرامشی ندارد. اما هر کسی که در محضر پروردگار با ایمان حاضر میشه، با عمل صالح حاضر میشه، پایبند دستورات و فرامین پروردگار بوده، و من یأته مؤمنا قد عمل الصالحات، هم اعتقاد و ایمانش خوب بوده و هم عمل صالح انجام داده، فاولئک لهم الدرجات العلا، برای اون گروه درجات برتر و بلند و بالاست. اون درجات اولا چیه؟ جنات و عدن، باغات و جنات جاودانه هست که تجری من تحتها الانهار، از زیر درختهاش نهرها جاری است، خالدین فیها، به صورت ابد اونجا هست، دائم اونجا هست. و ذلک جزاء من تزکا، باز هم گفته میشه که این جنات جاودانه پاداش چه کسی هست؟ جزای چه کسی هست؟ جزای کسی که خودش را از آلودگی پاک میکند، از شرک پاک میکند، از کفر پاک میکند. تزکا یعنی از شرک و کفر پاک میکنه خودش را. برای این انسان جنات جاودانه است. خب این ادخال الهی بود، میان کلام بود. در ادامه الله عزوجل میفرماید از امت دعوت. موسی علیه السلام دو تا امت داشت، یکی امت اجابت، یکی امت دعوت. امت دعوت فرعونی ها بودند و امت اجابت بنی اسرائیلی بود. بالاخره بعد از اینکه حجت اتمام شد، تمام شد، تکمیل شد، تمام نکات را موسی علیه السلام بیان فرمود. حالا به موسی دستور دادیم، چون که موسی به فرعون گفت که ارسل معی بنی اسرائیل، اما فرعون این کار را هم نکرد، نه آزادشون میکرد و نه ایمان می آورد. هیچ کدوم از دو تا دستور را عملی نکرد. خداوند دستور داد که ای موسی تو خودت شبانه برو از اینجا، بنی اسرائیل را بردار، اهل ایمان را بردار و با خود ببر. موسی علیه السلام تمام بنی اسرائیل را با خود برد. الله بهتر میداند عددشون چه عددی بود، ولی عدد بسیار زیاد و درشتی ذکر می کنند. مفسرین نوشتن که بنی اسرائیل که با موسی علیه السلام رفتن به سمت شام 600,000 نفر بودند. 600,000 نفر خیلی زیاد هست. تقریبا اکثر تفاسیر همین 600,000 نفر را نوشتن. الله می فرماید ولقد اوحینا الی موسی، همانا ما وحی کردیم به موسی، ان اسر بعبادی، شبانه ببر بندگانم را، در وقت شب ببر بندگانم را. خب اون تفصیلش را خواندید که شما رفتید، اونا رفتند و به دریا برخوردند. فاضرب لهم طریقا فی البحر، نهایت این شد که خدا دستور داد بزن راهی برای اونها در دریا که یبسن خشک، راه خشک بزن با عصا تا راه خشکی پیدا بشه. لا تخافوا درکن، شما از دستگیری نترسید، ولا تخشى، از غرق شدن هم نترسید. یعنی نه دستگیر میشید فرعون شما را در مییابد و نه شما غرق میشید، برید تو دریا. فاتبعهم فرعون بجنوده، فرعون اونها را دنبال کرد، تعقیب کرد با لشکریانش. فغشیهم من الیم ما غشیهم، تحت پوشش داد آنها را دریا آنچه که داد. ما غشیهم، این برای تعظیم است، یعنی بسیار عجیب و خطرناک. اونها را غرق کرد، اونها را از بین برد. این نتیجه سرکشی و نتیجه تمرد و مخالفت با پیامبر یا پیامبران خداست.
و اضل فرعون قومه و ما هدا. فرعون بیچاره که خودش گمراه بود هیچ، که قومش را هم گمراه کرد، قوم را هم گمراه کرد. و ما هدا، و هدایت نیافت، بر مسیر هدایت قرار نگرفت. حالا فرعون از بین رفت، فرعون نابود شد، امت دعوت دیگه نیست، حالا هست موسی و امت اجابت. الله عزوجل این بنی اسرائیل را ذکر می فرماید، این نعمت را یاد کنید، ما شما را حالا نجات دادیم. و بعد از نجات در سوره بقره شما تفصیل را خواندید، بعد از نجات چه نعمتهای دیگری خدا به شما داد. در اون بیابان ابر را سایه کرد، من و سلوا داد، آب داد، 12 تا چشمه داد، همه اینها. یا بنی اسرائیل قد انجیناکم من عدوکم، ای بنی اسرائیل همانا ما نجات دادیم شما را از دشمن شما. این نعمت اول، نجات از فرعون و سرنگونی فرعون یک نعمت بسیار بزرگی بود. بنی اسرائیل اصلا تصورش را نمی کرد، فقط راضی بود که فرار بکنه، نجات بیاد، ولی خدا به این شکل نجات داد که اونها را هلاک کرد. و واعدناکم جانب الطور الایمن، این وعده دوم، ما با شما در جانب راست کوه تور وعده کردیم که با موسی وعده کرد اونجا بره تورات را دریافت کنه، تورات را تحویل بگیره. این نعمت دوم. سوم، و نزلنا علیکم المن والسلوى، و بر شما من و سلوا نازل کردیم، من و سلوا فرستادیم که غذایی بود از طرف پروردگار به صورت غیبی. لذا الله تعالی می فرماید همه اینها را ما دادیم، همه این نعمتها را بر شما عنایت کردیم. کلوا من طیبات ما رزقناکم، و گفتیم بخورید از مال پاکیزه‌ای که به شما دادیم. ولا تطغوا، از حد شرعی نگذرید. در این از حد شرعی گذشتن همین که ذخیره کردن و انبار کردن و فیحل علیکم غضبی، در این صورت فرود می آید بر شما خشم من، عذاب من. و من یحلل علیه غضبی فقد هوا، هر کسی که بر او غضب و خشم من فرود بیاید، فقد هوا، هوا یعنی سقط، افتاد، سقط فی النار، اون در آتش میفته. هیچ کسی خودش را مورد خشم خدا قرار نده، خدا را نافرمانی نکند، خدا را فرمان خدا را نشکند. ما به بنی اسرائیل گفتیم و همچنین و انی لغفار لمن تاب و آمن و عمل صالحا ثم اهتدى. این بشارت، یعنی اگر فرامین خدای عزوجل را بجا بیاورید، ایمان، عمل صالح، همه روی اصول باشد، میبخشم. اونجا هم یک زندگی ابدی بسیار راحت و زیبایی خواهی داشت. و انی لغفار، همانا من بخشاینده هستم، لمن تاب، برای کسی که از شرک توبه میکنه، از کفر توبه میکنه، و آمن و عمل صالحا. و آمن یعنی وحد الله، شرک از که شرک توبه بکند، به خدای یگانه ایمان بیاورد و عمل صالح انجام بده بر اساس اون فرمول ایمان، دستور ایمان. ثم اهتدى، بعداً بر هدایت استقامت کند، یعنی در این راه از خود ثبات نشان بده، از خود استقامت نشان بده. هر کسی که این اصول را داشته باشد، یعنی اصل ایمان، عمل صالح، استقامت بر آن، من او را می بخشم. خلاصه این وحی را به بنی اسرائیل کردیم، این دستور را دادیم و تورات را بهشون دادیم. اما وقتی که تورات را موسی علیه السلام بردند، بنی اسرائیل اولین ناسپاسیش از اینجا شروع میشه که بنی اسرائیل تورات را نپذیرفتن، گفتن که از کجا معلوم که کتاب خداست. موسی علیه السلام برای اینکه قوم
مطمئن بشه پیشنهاد داد که خودتون کلام پروردگار را بشنوید، بفرستید نمایندگانی. نمایندگان را تعیین کردند، به سمت تور رفتن. موسی علیه السلام پیشا پیش جلوتر رفت، چند قدم جلوتر رفت. قبل از اینکه قوم برسه، موسی علیه السلام معلوم میشه که یک اشتیاق خاصی، یک عشق خاصی به اون هم کلامی داشت. جلوتر موسی رفت. خدای تعالی گفت که ای موسی، چه چیزی باعث شده که شما زودتر بیایید؟ چرا قوم را پشت سر گذاشتی؟ از این آیه معلوم میشه که در همین زمان که رفته بودند که تایید بشه تورات کلام الهی هست، در این زمان اونها گوساله را پرستیدند که خداوند بهش خبر داد. یا اگر در اون زمان اول بوده، بالاخره الله عزوجل مباحث مهم و اساسی را ذکر می‌فرماید، ترتیب لازم نیست. لذا الله می‌فرماید وما اعجلك عن قومك یا موسی، ای موسی چه چیزی باعث تعجیل تو از قومت شد؟ چه چیزی باعث سرعت تو از قومت شد که تو زودتر آمدی؟ قال هم اولائی علی اثری، اینها هستند که علی اثری پشت سر من هستند، دارن می آیند. اما وعجلت الیک رب لترضا، من پروردگارا تعجیل کردم به سوی تو، زودتر آمدم تا تو خوشنود باشی. ببین انسان اگر زودتر بره به محضر الله عزوجل، خداوند خوشنودتر میشه، راضیتر میشه. از اینجا یکی دو تا نکته برداشت کنید از سیرت موسوی. یکی اینه که هر وقتی که می روید برای عبادت الله عزوجل با یک اهتمام، با عشق، با علاقه، با شوق و ذوق، مثلا وقتی می روید به مسجد، به محلی که در اونجا خدا را عبادت می کنید، به محلی که معراج مومن هست، با همین اهتمام برید. و یکی این که با عجله برید. به همین خاطر آمده که اونهایی که در اول وقت می آیند چه اجری برای اونهاست، چه پاداشی. مثلا در جمعه، نماز جمعه اول وقت می آیند، گویا که شتری را در راه خدا صدقه می کنند. ساعت بعدی گویا گاوی را، ساعت بعدی گوسفند، یعنی هرچه زودتر بهتر. برای نمازهای پنجگانه بالاخره هرچه زودتر می روند، اجرشون، پاداششون بیشتر هست. و همچنین با کسالت و تنبلی نباشه، با همین اشتیاق باشه، با همین ذوق و شوق باشه. اما الله تعالی به موسی علیه السلام فرمود قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك، بعد از شما قوم تو را ما امتحان کردیم، مورد آزمایش قرار گرفت و سامری اونها را گمراه کرد. در این امتحان ناکام شدن و اضلهم السامری، سبب ظاهری سامری شد، سامری اونها را گمراه کرد. سامری کیه؟ الله بهتر میداند که چه کسی هست، ولی معلوم میشه که با موسی علیه السلام و بنی اسرائیل آمده بود، هجرت کرده بود، به طرف شام آمده بود، چون اصالتش از خود بنی اسرائیل بود، از خود بنی اسرائیل بود. اما اینکه تفصیلش، توضیح بیشترش الله بهتر میدونه. فقط از بعضی از کتاب ها همین معلوم میشه که این سامری اسمش موسی بود، اسمش موسی بود. و این خدای عزوجل یه انسان منافقی، یه انسانی که در جهت خلاف موسی علیه السلام قرار داده بود، بسیار متمرد و سرکش بود. همونطور که موسی برای هدایت تلاش میکرد، این سامری برای گمراهی تلاش میکرد. بیشتر از این در نصوص نیامده، در قرآن هم نیامده، در روایات صحیح نیامده. اما یه چیزهایی تو کتابها نوشته، حقیقتش را الله میداند. این هم از اسرائیلیات گرفته شده، تا چه اندازه واقعیت داره. میگویند که
اسرائیل را پرسیدند که از همه افرادی که جانشون را گرفتی و روحشان را قبض کرده، جبرائیل پرسید از همه اینها بیشتر کی رقتبارتر بود؟ کدوم فرد حالتش حالت خطرناکتر و حالت نازکتری بود؟ اسرائیل گفت که یک مادری که تازه زایمان کرده بود، در جنگل بود و هیچ کسی اونجا نبود، یک طفلی داشت و خدای تعالی به من دستور داد، تازه طفلش و این نوزادش متولد شده بود، خدای تعالی دستور داد که جان این مادر را بگیر و اون طفل نیاز به او داشت، تازه متولد شده بود. من اون طفلش را و اون مادر را ازش گرفتم و اون طفل همونجا ماند، در همون بیابان ماند، در همون جنگل ماند. من جان مادر را گرفتم. خیلی دلم برای اون مادر و اون طفل سوخت. بعداً خدای تعالی دستور داد به جبرائیل که او را غذا بدهد، از او نگهداری بکند. این طفل کی هست؟ طبق گفته این روایت از اسرائیلیت همین سامری هست. به همین خاطر معروف هست، میگویند که موسی الذی رباه فرعون مرسل، موسی الذی رباه فرعون مرسل، موسی الذی رباه جبریل کافر. اون موسی که فرعون او را پرورش داد و فرعون نگهداری کرد، اون پیامبر خدا شد. اما اون موسی که جبرائیل او را تربیت کرد و نگهداری کرد، خدا گفت هر روز به جبرائیل میگفت، مأموریت داده بود که شیرش بده، خوراکش را بده تا بزرگ بشه، او کافری شد. یعنی اون همین سامری بود. تفصیلی درباره سامری نیست بغیر از همین که بالاخره در میان بنی اسرائیل بود. و حالا یه شهری هم هست سامرا. خیلی از مستشرقین اعتراض میکنن که این سامرا بعداً درست شده. چطور سامری اون زمان بوده؟ گویا سامری به طرف این شهر است. شاید برعکسه. اصلا این سامرا از نسل این سامری سالها و قرنها بعد درست شده، به اون طرف خودشون را نسبت دادن، یا سامری دیگری بوده. علی ای حال تفصیلی نیست. الله تعالی می فرمد فرجع موسی الى قومه غضبان اسفا. موسی به سوی قومش برگشت در حالی که بسیار خشمناک بود، عصبانی بود و متاسف بود بر این عمل کردشان، بر این شرکشان. خطاب کرد قوم را، قال یا قوم الم یعدکم ربکم وعدا حسنا. ای قوم من، آیا با شما وعده نکرده بود رب شما وعده زیبا، وعده دادن کتاب؟ افطال علیکم العهد، آیا مگر این زمان طولانی شد، دیر شد؟ ام اردتم، یا اینکه خود شما خواسته که عذاب خدا بر شما بیاید؟ ام اردتم ان یحل علیکم غضب من ربکم، یا اینکه شما خواستید که غضبی و خشمی از جانب رب بر شما بیاید؟ فاخلفتم موعدی، به همین دلیل شما اون وعده من را، اون وعده‌ای که با شما انجام دادم خلف کردید، شما به سمت شرک رفتید. اما اونا گفته ای موسی، ما را سامری فریب داد. قالوا ما اخلفنا موعدك بملكنا، بملكنا یعنی به اختیارنا، به قدرتنا. ای موسی، ما این وعده که با تو کرده بودیم با قدرت و اختیار خودمون این وعده را نشکستیم، خلف وعده نکردیم. ولكننا حملنا اوزارا من زینة القوم، اما ما از زیورالات قوم اوزاری را یعنی بارهایی را حمل کرده بودیم، بر ما حمل بود از اونها، از زینت القوم. بعضی میگن قوم یعنی فرعون، قوم فرعون، بعضی از زیورالات اونها بودن، بعضی میگن نه از خودشون بودند. فقذفناها به امر سامری، سامری گفت تو همین آتش بیاندازید. فكذلك القى السامری، این گونه سامری انداخت از اون مواد ذوب شده این گوساله را درست کرد و غالبش را درست کرده بود.
فاخرج لهم عجلا جسدا له خوار، بیرون کرد برای اونها عجلا، گوساله. اما ببین بعضی میگویند که این که صدا میداد گوساله زنده ای بود. این غلط است. اون مجسمه گوساله بود، بت گوساله بود. دلیلش اینه که عجلا جسدن، جسدش، نه خود گوساله، یعنی فقط مجسمهش بود ولا غیر. اما له خوار، فقط با بقیه مجسمه ها این فرق را داشت که چی؟ صدا داشت. حالا علت صدایش را الله بهتر میداند. بسیاری چیزها هستند که در زمانهای مختلفی مشهور شدند که صدایی هست، فریادی از فلان شیء، فلان چیز برمیآید. بتی بود در عرض کنم یکی از معبد سومنات، مردم همیشه اونجا می رفتند و معروف بود که صحبت میکنه، این خدای اونجا صحبت میکنه، همیشه با مردم صحبت میکرد. اون جنی بود، در واقع شیطانی بود که نفوذ کرده بود. یا تا مدتی یکی از مفسرین نوشته یه بت دیگری، مردم هزاران مردم گمراه شدند، فریب خوردند که هر کسی پیش اونها میرفت، پیش اون بت میرفت و ازش حاجتی میخواست، بی اختیار دست اون بت بالا میشد، دعا میکرد، بعد دستش پایین میشد و مردم هزاران هزار هجوم آورده بودند. بعد از مدتی فهمیدند که اونجا تهخانه زیرزمینی درست کرده بودند و یک شیطانی اونجا قرار گرفته بود از شیاطین انسی و بالاخره اختراعی کرده بودند، نخی را بسته بودند به صورت مخفیانه که هر وقتی که او را میکشیدند این بی اختیار دستش بالا میرفت و مردم را به این صورت فریب داده بودند. لذا مردم برای خداع مردم، فریب دادن مردم صورتهای مختلفی داشت. حالا به چه صورت، چه شیطانی با سامری همکاری کرده بود که این صدایی داشته باشه؟ این صدا مردم را گمراه کرده بود و فریب داده بود. در بعضی روایت هاست، البته این روایت با آیه هم تطبیق داره که موسی علیه السلام به سامری گفت که تو از کجا این کار را کردی؟ تو چرا این کار را کردی؟ سامری یک توضیحی داد که جبرئیل امین را وقتی که دیدم پیش شما آمد، فقبضت قبضة من اثر الرسول، یک مشت خاک از اثر فرستاده خدا، یعنی از اثر پای اسبش، براق به اصطلاح، برداشتم، فقبضتها فنبذتها وكذلك سولت لي نفسی، به من درونم گفت این خاک در این قدرت است، حیات است، انداختم این صدا خارج. میگوید که این روایت تفسیری هست که سامری روزی مشاهده کرد، بعضی میگن در همین زمانی که داشتن رد میشدن از دریا، جبرائیل امین پیش موسی علیه السلام آمد. بعد از اینکه جبرائیل با براق میرفت، براق هر جا که قدمش میافتاد اونجا بوته میروید، سبزی در میآمد. متوجه شد که زیر سنب این حیات هست. از جایی که دیده بود که پا را گذاشته بود اون اسب، از همون جا خاک برداشته بود و میگه که همون قبضة من اثر رسول را انداختم، به من درونم چنین گفت. بالاخره این صدا از اون جهت، الله بهتر میدانه. فقالوا هذا الهكم و اله موسی فنسی، اونجا گفتند، یعنی سامری و بقیه گمراهان به بنی اسرائیل گفتن این معبود شماست و معبود موسی است، اما او فراموش کرده، اونجا رفته. الله میفرماید چقدر این قوم احمق است، نمی بیند که این معبودی که درست کردند خود ساخته و دروغین جواب نمیده. افلا يرون الا يرجع الیهم قولا، آیا نمی بینند که بر نمی گرداند به اونها سخنی؟ هیچ سخنی با اونها حرف، وقتی اونها حرف میزنند اون حرف نمیزند. ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا، مالک ضرر و نفعشون
نیست. حالا اگر کسی یه وقتی یه چیزی میبیند، اصل انسان نگاه بکند آیا اون چیز به من نفع میرساند، میتونه به من ضرر بده، میتونه صحبت بکنه، میتونه مرا قانع بکنه. این چیزها ملاک هستند. نه اینکه گاهی یه چیزی را مردم میبینن، یه اثری را میبینن، فوراً مثل مور و ملخ میافتن اونجا برای علیاذ بالله عبادتش، پرستشش. بعضی وقتا خدای تعالی آثاری از قدرت خدا مشاهده میشه. بعضی وقت مردم یک گوسفندی را میبینند، بسیار عجیب هست این گوسفند، روی پوستش مثلا الله نقش شده با اون رنگ مخصوصی که داره، حالا همه بر اون هجوم میارند. و حالا این حیوان زبان بسته میتونه نفع برسانه، ضرر برسانه، این حرف میزنه. اگر علامتی انسان میبیند که این علامت چه بسا مثل همین خوار باشد، همون صدا باشد، دیگه نمیتونه دلیل باشه که این بالاخره معبود ما هست، از این کمک بگیریم. و امثال این خیلی چیزای دیگه که عجیب هستند، شگفت آور هستند، مردم میبینند. اصل اینه که انسان باید ذاتی را فریاد بزند که مالک نفع و ضرر باشه. حالا هارون علیه السلام هم به وظیفش عمل کرد. هارون خیلی گفت، تبلیغ کرد. ولقد قال لهم هارون من قبل، همانا هارون به این قوم گفت قبل از برگشتن موسی، گفت یا قوم، ای قوم من، انما فتنتم به، جز نیست که شما به وسیله این در فتنه و در امتحان واقع شدید. رب شما این نیست رب حقیقی، و ان ربکم الرحمن، رب شما الرحمن از فاتبعونی، در نبود موسی شما پیروی منو بکنید، و اطیعوا امری، امر من اطاعت کنید، این کار را نکنید. اونا گفتند، اونا حرف هارون را قبول نکردن، گفتند تا مادامی که موسی برمیگرده ما اینجا دوربر این میشینیم و یاد میکنیم، او را خدا را یاد میکنیم، معتکف منشینیم، که این را برای خودشون عبادتی میدانستن. قالوا لن نبرح یعنی لن ندوم، همواره، لن نزال، همیشه میمانیم بر آن، عاکفین اعتکاف به معنای مکسی و صبری و انتظاری که به منظور چی باشد؟ تقرب و عبادت. یعنی ما معتکف میشیم، ما اطرافش صبر میکنیم، معتکف میشیم حتی یرجع الینا موسی. بالاخره هارون این تبلیغ را کرده بود، اما موسی خطاب به هارون هم گفت قال یا هارون ما منعك اذ رأيتهم ضلوا، ای هارون چه چیزی مانع تو شد از اونها وقتی دید گمراه شدن، چرا پشت من نیامدی، دنبال من نیامدی؟ الا تتبعنی، یعنی ما منعك این لا زائده است، ان تتبعنی، چرا نگذاشتی و نیامدی پیش من؟ افعصیت امری، تو هم امر من را نافرمانی کردی. معلوم میشه که موسی علیه السلام بسیار عصبانی بود و در حالتی هارون را خطاب میکرد، سرزنش میکرد که موهای هارون را به دست گرفته بود با یک دست و با دست دیگه ریشش را گرفته بود. از اینجا معلوم میشه که ریش انبیا به اندازه بود که با دست گرفته میشد. قال یا ابن امه، ای فرزند مادر. این برای استعطاف است، یعنی نه اینکه موسی و هارون از طرف مادر فقط برادر بودن، نه، پدر و مادرشون یکی بود، هر دو فرزند عمران بودند. اما مادر بیشتر انسان را به یاد مهربانی، به یاد عاطفه می اندازه، به خاطر اینکه عاطفه او را تحریک بکند، محبت او را تحریک بکند، اشاره به مادر کرد. یا ابن ام لا تأخذ بلحیتی، نگیر ریش من را، ولا بلحیتی ولا برأسی، و نسر من را، نموهای سر نموهای ریش. انی خشیت ان تقول، من وظیفه ام را انجام دادم، اما به سمت تو نیامدم چون ترسیدم که میگویی فرقت بین بنی اسرائیل، بین بنی اسرائیل تفریق و دو دستگی انداختی، ولم ترقب قولی، منتظر
سخن من نماندی، ای لم تنتظر عهدی و قدومی، چرا ای هارون منتظر نشدی که من بیام، من برگردم؟ لذا من به این خاطر پشت سر تو نیامدم که باعث تفریق بیشتر نشه، من در میان اینها ماندم، اینها را راهنمایی کردم. موسی علیه السلام لذا به سمت کی رفت؟ به سمت سامری. قال فما خطبک یا سامری، ای سامری شأن تو چی هست؟ یعنی جریان تو چی هست؟ تو چرا این کار را کردی؟ سامری گفت قال بصرت بما لم یبصروا به، من چیزی دیدم که اونها ندیدن. معلوم میشه خدای تعالی گاهی کفار را، منافقین را، مشرکین را استدراجا چیزهایی نشان میده که عموم نمیبینند. بصرت بما لم یبصروا، چه چیزی دیدی؟ فقبضت قبضة من اثر الرسول، من یک مشت خاک گرفتم از اثر رسول. اثر یعنی نشانه، نشانه رسول یعنی چه؟ نوشتن ای حافر فرس الرسول، اون خاکی که زیر سنب اسب فرستاده هست، یعنی جبرائیل هست. فنبستها، اونها را انداختم. و کذالک سولت لی نفسی، نفس من برای من این را آراسته کرد، این را زیبا جلوه داد. گفتم حتما کاری میشه، تا شد. موسی علیه السلام سامری را هم نفرین کرد، اما این نفرین موسی از طریق وحی بود. قال فذهب، یعنی وحیان. موسی از کجا میتونه بگه که چنین مریضی، چنین مرضی برای تو تعیین میشه؟ خدا بهش گفته بود. قال فذهب، برو، فإن لك في الحیات، همانا برای تو در زندگی است، ان تقول لا مساس، این که لا مساس بگی، یعنی هر که نزدیک آمد بگی دست نزن، دست نزن. چنان خدای تعالی در وجود سامری حساسیتی ایجاد کرده بود که هر کسی اگر بدنش به بدن سامری میخورد، هم سامری مریض میشد، هم اون طرف مریض میشد. حالا چی میشه؟ بعضی میگن مثل برق میگرفت و تکان میداد، و بعضی میگن نه، تب میشد، حالش خراب میشد، حالش بد میشد. به این خاطر سامری مجبور بود که جدا از قوم زندگی کند، هیچ کسی نزدیکش قرار نگیرد. بعضی از افراد هستند که الله تعالی چنین مریضی های در وجودشون پیدا میکنه. یکی از مفسران میگوید که، از همین مفسران معاصر، که من خودم یک مریضی را به همین شرایط دیدم تا مدتی که اصلا کسی نمیتوانست نزدیکش بشه، خود اون مریض اذیت میشد. لذا الله تعالی چنین مریضی داده بود که ان تقول، تو بگوی لا مساس، یعنی مس نکن مرا. و ان لک موعدا لن تخلفه، ای سامری برای تو موعدی هست در آخرت که هرگز خلف اون موعد نمیشی، یعنی با تو خلاف اون نمیشه. در همون موعد خداوند به تو رسیدگی میکنه، یعنی لن یخلفک الله موعده الذی وعدک علی الشرک والفساد. حالا این معبود تو را نگاه کن، این گوساله تو را نگاه کن که من چه کار میکنم با اون را دیگه از اون زیورالاتی که اون زیورالات حالا از چی بودن، چه جنسی بودن، مهره بودن، هر چی بودن، موسی علیه السلام همه را ذوب کرد، همه را آتش زد. وانظر الى الهک الذی ظلت علیه عاکفا، این معبود تو که گشتی بر آن معتکف، اطرافش به نیت قرب نشستی، ببین او را. لنحرقنه، البته حتما او را ما می سوزانیم. ثم لننسفنه فی الیم نسفا، بعدن اون پودرش را، اون خاکسترش را ما چکار میکنیم؟ در دریا میریزیم، پودرهایش را میاندازیم. این معبود شما نیست، این پوشالیه، این دروغیه. انما الهکم الله الذی لا اله الا هو، جز این نیست که معبود شما
اون معبودی هست که هیچ معبودی به جز او نیست. وسع کل شیء علما، هر چیز را احاطه کرده از نظر علم، هر چیز را او میداند. لذا ما به این صورت چیکار کردیم؟ سامری را به عذابش به کیفرش رسانیدیم و بنی اسرائیل را مجبور به توبه کردن، بعضیها قتل نفس. بعد از این داستان موسی که عرض کردم هم این دلیل توحید بود و هم تشجیع، گویا تشویقی هست، ترغیبی هست برای حضرت رسول صلی الله علیه وسلم و هر داعی خیر. الله تعالی اینجا اشاره می فرماید به حقانیت رسالت پیامبر عظیم الشأن. این داستانها را ماییم که برات تعریف می کنیم، یعنی با وحی ارتباط داری، با آسمان در ارتباط هستی. کذالک نقص علیک من انباء ما قد سبق. کاف تشبیه نیست، لبیان الکمال است، یعنی از کمال ماست، از کمال قدرت ماست که نقص علیک، ما بیان میکنیم بر تو، من انباء ما سبق، از واقعات گذشته، از احوال گذشته. و قد آتیناک من لدنا ذکرا، علاوه از این واقعات گذشته که برایت تعریف میشه و گفته میشه، ای رسول من، ما به تو دادیم از جانب خودمون پندی دادیم. یعنی قرآن پندی هست، موعظه‌ای هست، تذکری هست. حالا در رابطه با فضیلت قرآن و درباره این که کسی از قرآن روی گردان بشه، کسی به قرآن پشت بده، نتیجه چی میشه؟ الله می فرماید من اعرض عنه، در همین سوره هم می فرماید من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامة اعما. هر کسی از این قرآن اعراض کند، اما این تخویف اخروی است، هر کسی روی گردانی بکند، هر کسی توجه نکند به این پیام مهم رب العالمین، من اعرض عنه فإنه يحمل يوم القیامة وزرا، همانا این انسان حمل میکند در روز قیامت بار سنگین، حمل میکنه بار سنگین گناه. بعضی گفتن عقوبتا ثقیلا، بار همون عذاب دیگه، عذاب سنگینی تحمل میکند. تا چه مدتی در اون عذاب میمانه؟ همیشه، چون که اعراض از این کفره. خالدین فیه، همیشه در آن گناه میماند، همیشه در آن عذاب میماند. و ساء لهم یوم القیامت حملا، بسیار بد است برای اونها در روز قیامت این بار، این سنگینی بسیار برای اونها ناجور است، خطرناک و نادرست است. یوم ینفخ فی الصور، حالا کیفیت مجرمین در اون روز را بیان می‌فرماید. یوم ینفخ فی الصور، روزی که سور دمیده میشه. و نحشر المجرمین یومئذ زرقا، ما حشر میکنیم، جمع میکنیم در اون روز مجرمان را زرقا، یعنی با علائم مخصوصی، با شکل و شمائل مخصوصی. زرق به معنی کبودی چشم، با چشمان کبود، با چشمان سیاه، ما اونها را حمل میکنیم. یتخافتون بینهم، اونجا جرأت و یارای سخن گفتن ندارند، آهسته آهسته با هم صحبت میکنن. تخافت یعنی چی؟ یعنی گپ مخفیانه، گفتگوی مخفیانه، با هم دیگه سخن میگن، آهسته آهسته پچ پچ میکنند، مخفیانه صحبت میکنند. چی میگویند؟ الا بستم الا یوم، از بس که وحشت قیامت است میگن چند وقت مگه ما دنیا بودیم حالا اینجا آمدیم؟ میگه اونجا نبودیم مگر 10 روز. شما خواندید که متفاوت، بعضی میگن 1 روز، بعضی میگن 10 روز. اینا میگن شما نماندی اونجا 10 روز، الا بستم الا 10. الله عزوجل میفرماید نحن اعلم بما یقولون، ما بهتر میدونیم چی دارن با هم میگویند. اذ یقول امثلهم،
امثلهم طریقتا، زمانی که میگوید اونی که از نظر روش و عرض کنم گفتگو بهتری اونهاست. امثل به معنی آگاهتر، واردتر. او میگوید نه در روز نبودیم، الا بستم الا یوم، شما فقط یک روز اونجا تو دنیا بودید، اونجا یک روز ما ماندیم. یعنی این بیان چی هست؟ هولناکی قیامت. لذا خدای تعالی به مخاطبین قرآن گفت که شما اگر منکر قرآن بشید، این من اعراض عن ذکری بود دیگه، اگر منکر باشید در اون روز، خدای تعالی چنان روز وحشتی برای شما میارد که حتی فراموش میکنید دنیا چقدر ماندید. اما وقتی که درباره قیامت گفته میشد، مشرکین میخندیدن، مسخره میکردند و میگفتن که خب شما میگید چنین میدانی هست، همه ما دوباره میایم به این میدان جمع میشیم. چون اطراف مکه همش کوه بود، این کوه ها که نمیذاره اینجا کوه هست، چطور میدانی باشد؟ این کوه ها اون وقت کجا میره؟ اونها ذهنشون محدود بود، فکر میکردن فقط میدان محشر همونجا مکه و اطراف مکه برگزار میشه. درباره کوه از رسول الله به این عنوان پرسیدن. الله میفرماید و یسألونک عن الجبال، شما را سوال میکنند درباره کوه، فقل ینسفها ربی نسفا، اونها را ریزه ریزه میکنه، تکه تکه میکنه رب من، تکه تکه کردنی، آرد کردنی، پودر کردنی. و بعد این زمین را میگذارد فیذرها قاعا صفصفا، این را یه میدان صافی میگذارد که لا ترى فیها عوجا ولا امتا، که اونجا نه کجی میبینی پستی ولا امتا بلندی. بعضی میگن نه امتا به معنی پستی هست، عوج کجی هست، یعنی صاف صاف. همه از قبر بلند میشن، هیچ اثری از کوه نیست، از برآمدگی نیست، از بالایی پایینی نیست، از نشیب و فراز نیست. همه مردم دنبال میکنن چی را؟ اون داعی را، اون کسی که میگوید بیایید اینجا بندگان خدا، همه به اون سمت میرند. اسرافیل منظور. یومئذ یتبعون الداعی، یرید اسرافیل علیه السلام اذا نفخ فی الصور. یومئذ یتبعون الداعی لا عوج له، یعنی کج نمیروند، به سمت دیگه کج نمیروند. لا عوج له ای عن دعائه لا یزیغون ولا ینحرفون، این طرف اون طرف نمیرند، مستقیم به اون سمتی که او میگه میره. لا عوج له و خشعت الاصوات، تمام صداها پایین میشه. فلا تسمعوا الا همسا، نمیشنوی اونجا مگر زیر لبی، فقط میشنوی همس، صدای نرم خفیف زیر لبی. هیچ کسی یارای سخن گفتن ندارد. یومئذ لا تنفع الشفاعه، در اون روز شفاعت هیچ فایده ای ندارد، هیچ سودی ندارد، هیچ کسی جرأت شفاعت ندارد. الا من اذن له الرحمن، مگر اون کسی که رحمان به او اجازه بده. منظور شافعین هستند. چه کسانی میتوانه شفاعت بکنن؟ نه این خدایان باطل، نه این انسان های دروغین، مگر کسانی که رحمان به اونها اجازه بده، مثل انبیاء، علماء، اولیاء، مؤمنین. اینها شفاعت میکنن، معبودان باطل شفاعت نمیکنند. یک تفسیرش اینه، من از این الله، یعنی شافعین کیا هستن؟ اونایی که خدا بهشون اجازه. یک تفسیر دیگه اینه که الا من اذن له الرحمن، یعنی مشفوع لهم. مشفوع لهم برای چه کسانی سفارش میشه؟ چه کسانی استحقاق سفارش دارند؟ من اذن له الرحمن، کسی که رحمان برای شفاعت به او اجازه بده که او را شفاعت کنند. اونا چه کسانی هستند؟ مؤمنین گناهکار، نه مشرکین. من اذن له الرحمن، اون مؤمن گناهکاری که رحمان اجازه بده برای شفاعت بشه، و رضی له قول، و راضی بشه برای او سخن شفاعت. یعلم ما بین ایدیهم و ما خلفهم، الله میداند
آنچه که جلوی این انسان هاست یعنی در آخرت، و ما خلف، اون چیزی که پشت سرشون در دنیاست. ولا یحیطون به علما، الله همه چیز را از نظر علمی احاطه دارد. ما کان و ما یکون، آینده و گذشته را میداند، اما بقیه احاطه نمی کنند او را از نظر علم، یعنی بقیه چیزی نمیدانند. بالاخره الله هم قدیر و هم علیم قیامت را برپا می کند. وعنت الوجوه للحی القیوم، تمام چهره ها تابع میشه، تسلیم میشه برای اون ذاتی که حی و قیوم هست. حی و قیوم در بسیاری جاها با هم آمده. اینجا وعنت الوجوه للحی القیوم، الله لا اله الا هو الحی القیوم. بسیاری میگویند که این صفت خاص و ویژه‌ای هست. در حدیث آمده که با این صفت هم خدا را صدا بزنید و دعا کنید یا حی و یا قیوم بگویید. حدیث آمده یا حی و یا قیوم. و بعضی معتقد اسم اعظم که با ورد او دعا رد نمیشه حی و قیوم هست. لذا تمام چهره ها در اون روز برای این ذات حی و قیوم چی میشه؟ تابع میشه. و قد خواب من حمل ظلم، اونجا دیگه انسان بیچاره، انسان نامراد که هیچ وقت به مرادش نمیرسه و برای همیشه خائب و خاسر است، کیه؟ اون کسی که حمل ظلم. جلالین اینجا نوشته ای شرکن، اونی که بدوش چی داره؟ شرک داره، در دنیا شرک کرده، او بیچاره دیگه بخشیده نمیشه، اون برای همیشه محرومه. اما اگر مسلمانی باشد، مؤمن باشد، کوتاهی کرده، او امیدوار باشد. و من یعمل من الصالحات و هو مؤمن، هر کسی عمل صالح انجام داده در حالی که انجام بده و هم مؤمن باشد، فلا یخاف ظلما ولا هضما، نه بترسد از ظلم زیاده روی، ولا هضما، و نه از کمی، یعنی هیچی از حسناتش کم نمیشه، در سیئاتش اضافه نمیشه، برو هیچ ظلمی نمیشه. و كذلك انزلناه قرآنا عربیا. خب بعد از اینکه اینجا ما خواندیم درباره آخرت و شرایط آخرت، دوباره فضیلت قرآن، ترغیب الی القرآن. قبلا هم ما ترغیب الی القرآن خواندیم و بحث آخرت به این صورت آمد هر کسی از قرآن اعراض کنه فانه یحمل یوم القیامت وزرا. بعدم به تبع اون جواب سوال اونها درباره آخرت و جوابش. حالا دوباره ترغیب الی القرآن. و كذلك انزلناه، این گونه ما این را نازل کردیم، قرآنی که خوانده میشه به زبان عربی. و صرفنا فیه من الوعید، در این قرآن بار بار تکرار کردیم وعید را، تهدید را، بیم دادن از عذاب را بار بار تکرار کردیم. تصریف یعنی تکرار کردن. علم صرف را چرا علم صرف میگه؟ شما تکرار میکنی، ضرب ضربا، ضربو ضربت، هی بار بار تکرار، بار بار ما ذکر میکنیم، بار بار میآوریم. چرا؟ وعید و ترس از عذاب آخرت. لعلهم یتقون، این بار بار ذکر کردن برای چی هست؟ تهدید مطلق خدا نیست، تا اینکه از شرک بپرهیزند، از کفر دوری کنند. او یحدث لهم ذکرا، یا برای اونها ذکری را، پندی را ایجاد کند، بیاد بیفتند. بالاخره بار اول نه، بار دوم نه، سوم. فتعال الله الملك الحق. این نتیجه این آیات هست، آیات توحید. این آیات را که خدا بار بار ذکر می کند معلوم میشه، نتیجه میگیریم پس بلند و بالاست، برتر و اولاتر از الله، اون اللهی که الملك الحق، اون پادشاه حقیقی هست، پادشاه واقعی هست. ولا تعجل بالقرآن من قبل ان يقضى اليك وحيه. این آیه هم شبیه اون آیه هست که شما قبلا خواندید، لا تحرك به لسانك لتعجل به.
چندین بار پیش آمد که جبرائیل وقتی که می آمد آن حضرت صلی الله علیه وسلم زمزمه می کرد، تند تند حفظ می کرد که مبادا از او چیزی فوت بشه. الله تعالی می فرماید ولا تعجل بالقرآن، برای حفظ و یاد گرفتن قرآن عجله نکن، من قبل ان یقضى الیک وحی، قبل از اینکه وحی الله به پایان برسد قبل از اون نخوان، بلکه دعا کن خدای تعالی در حافظه تو، در علم تو، بر زبان تو جاری میکنه و قل رب زدنی علما. بعضی گفتن رب زدنی علما بالقرآن و معانی، خدایا در علم من بیفزا، یعنی علم قرآن من، تفسیر قرآن، معانی قرآن، مطلب قرآن. ولقد عهدنا الى آدم من قبل فنسی ولم نجد له عزما. اینجا الله تعالی وقتی که قرآن را تعریف کرد و در آینده می آید کسی که قرآن را فراموش بکند جزایش چی؟ البته منظور از اون فراموشی عمدی هست، عمل نکردن به قرآن، توجه نکردن به قرآن. اما اینجا الله عزوجل چون رسول الله صلی الله علیه وسلم چرا تکرار میکرد، چرا زمزمه میکرد، چرا تون از بهشت رانده بشه، بیرون انداخته بشه. لذا این داستان آدم و همچنین سجده ملائکه برای آدم و کرامت آدم تقریبا در 7 سوره از سوره های قرآن مجید آمده است، 7 جا آمده. یک جا برای علم و برای اطلاعات ما کافی است، اما 7 جا این داستان را ذکر کردن معنادار است. نکته در این داستان هست که اشاره به اون نکته هست، اشاره تذکر اون نکته هست. اون نکته این است که آدم را که الله عزوجل فضیلت داد، جد شما را، بزرگ شما را، و بعد تمام ملائکه را دستور داد او را سجده بکنند، در مقابل او ادای احترام بکنند، ابلیس راه دشمنی را پیش گرفت. ابلیس که راه دشمنی را پیش گرفت، حتی ضربه خودش را، اولین ضربه را هم زد که از بهشت بیرونشون کرد. بعد از این ابلیس ویلکن شما هم نیست، مواظب باشید. اصل نکته اینجاست که دشمن را بشناسیم و از دشمن برحذر باشیم، همیشه در مقابل دشمن آماده باشیم. هیچ کسی از ما نباید نسبت به دشمن، یعنی به شیطان، به ابلیس، بی تفاوت باشد. همیشه بیاد خدا و همچنین در پناه خدا تعوذ، پناه گرفتن از حملات این، از هجمات این، از شرارت این باید باشه. لذا تکرار این داستان به این خاطر است. الله می فرماید ولقد عهدنا الى آدم من قبل، ما عهد گرفته بودیم از آدم قبل از این، فنسی، اما آدم از روی بی احتیاطی فراموش کرد. ولم نجد له عزما، ما برای آدم عزمی ندیدیم. عزم یعنی اراده گناه. این اراده باشد که من خلاف دستور خدا میکنم، منظور عمدی نبوده. حالا ببین کسانی که گناه میکنند، بقیه اولاد آدم خیلی هستن که علنا نافرمانی خدا وقتی اون کار را انجام میده میدونه خدا ناراضی میشه، بیادش هست، ولی بی‌پروايی میکنه. این عزم داره. کسی که عزم داره گناه مرتکب کبایر شده. اما برای آدم عزمی را ندیدیم. و اذ قلنا للملائکة اسجدوا، اون خلاصه بود، الان تفصیلش اینه. و اذ قلنا للملائکة اسجدوا لآدم، زمانی که ما به ملائکه گفتیم شما سجده کنید برای آدم، فسجدوا الا ابلیس، پس سجده کردن مگر ابلیس، ابا،
ابا عن السجود، انکار کرد. فقلنا یا آدم ان هذا عدو لك ولزوجك، ما آدم را بیم دادیم، تذکر لازم دادیم، گفتیم ای آدم این دشمن تو و همسر تو هست، فلا یخرجنکما، مواظب باشید که شما را بیرون نکند با وسوسه خودش من الجنت، از بهشت، چون که بیرون این بهشت دنیایی هست که همیشه اونجا مشقت، اونجا رنج هست، اونجا دردسری ها هست، شما را بیرون نکند از جنت، فتشقا، که شما در مشقت واقع می شوید، شما در زحمت می افتید. ان لك الا تجوع فيها ولا تعرى، ای آدم در این بهشت هیچ نوع گرسنگی نیست، هیچ نوع بی لباسی نیست. معلوم میشه که انسان از همون ابتدا خدا بهش لباس داده و بی لباس بودن برای انسان از ابتدا در فطرتش نبوده. خیلی ها هستند از این غربی ها و دشمنان اسلام که میخواهند تشویق بکنند ما را به سمت بی لباسی، میگویند که اصلش انسانهای نخستین لباس نداشتند، مثل حیوانات بودند، سالها طول کشیده تا بعداً بعضی ها آمدند و به فکر افتادند که لباسی درست کنند بدن را بپوشانند. اینها میخوان بگند که این لباس یک عارضه است که بعداً ما انتخابش کردیم، پوشیدیم به خاطر سردی، گرمی، تزیین. بالاخره اصل در انسان بدون لباس بودن است، عریان بودن است، لخت بودن است. اگر به اون شکل همه بودیم به اصلمون برگشتیم، ولی نه، اصل این نیست. اصل اینه از ابتدا ما چی داشتیم؟ خدا که ما را خلق کرده به ما لباس هم داده. ببین خدا می فرماد که ای آدم مواظب باش، ان لك الا تجوع، حق تو اینه گرسنه نمانی در دنیا، خارج از این بهشت گرسنگی هست، هیچ چیزی نمیاد. ولا تعرى، و عریان نمانی، اونجا که بری لباس گیرت نمیاد. و انك لا تظمأ فيها ولا تضحى، و اینه که شما اونجا برید تشنه میشی. ظمأ تشنگی را میگن. حقت اینه که تشنه نشی. ولا تضحى یعنی زیر گرمی خورشید و حرارت خورشید اذیت نشی. ضحا بالاخره وقتی را میگن که خورشید خوب بالا میزنه و تابشش و سوزندگیش زیاد میشه. خلاصه ببین ای آدم، این تذکری هست. ای آدم اگر وسوسه این غالب شد بر تو، همه اینها هست. لباس ازت گرفته میشه، خوراک ازت گرفته میشه، آب ازت گرفته میشه، این هوای خوب و سایه، تزحاق ضد سایه هست، سایه ازت گرفته میشه. فوسوس الیه الشیطان، بالاخره شیطان به سوء وسوسه کرد. اینقدر وسوسه کرد، اینقدر سوگند صحبت طول کشید. قال یا آدم هل ادلك على شجرة الخلد، ای آدم آیا من تو را راهنمایی کنم درخت همیشگی و جاودانه را، و ملک لا یبلا، لا یبلا یعنی لا یزول، من به تو نشان بدم چنان پادشاهی که هیچ وقت زائل نمیشه، چنان ملکی برای تو که هیچ وقت از دست نمیره. به همین طرز فقط راهش همین درخته، تشویق و تشویق و تشویق، تا اینکه آدم حریص شد، آخر بی اختیار خورد، فراموش کرد. فاکلا منها، هر دو از آن خوردن، فبدت لهما سوآتهما، یعنی عورات اونها چی شد؟ ظاهر شد. ظاهر شد عورتشان، لباس از تنشون افتاد. اون لباس مال بهشت بود. وقتی که اون لباس افتاد، اینجا معلوم میشه که اصل فطرت چیه، با وجودی که همین زن و شوهر بودند، کسی دیگه نبود. حالا پیرامونشون فرشته ها بودند. اصل فطرت انسان حیا هست، پوشاندن عورت هست، چیزی دیگه نمیدیدند. سراسیمه بی اختیار دنبال برگ های درختان بودند، با برگ خودشون را بپوشانند. و طفقا یخصفان، یخصفان یعنی یلزقانه،
هر دو گشتن که می چسباندن بر آنها، یعنی بر سوءات خودشون، بر شرمگاه های خودشان، من ورق الجنه، از برگهای بهشت. و عصا آدم ربه فغوا، آدم نافرمانی کرد اجتهادا، یعنی فرمانی که بهش گفته شده بود اون را اجرایی نکرد، اما اجتهاد کرد و فراموش کرد. فغوا، اصل غوایت بیراه شدن را میگند، اما این چنان گناهی نیست که مثل گمراهی ما به حساب بیاد. این خلاف، این عرض کنم نسیان بود، خلاف دستور خدا نسیانا انجام گرفت، اما چون که طرف پیغمبر است، صاحب وحی هست، با خداوند ارتباط داره، برای او مثل گمراهی حساب میشه. از قبیل چی است؟ حسنات الابرار سیئات المقربین. اما خدای تعالی باز دوباره به او رجوع کرد، او را برگزید. ثم اجتباه ربه فتاب علیه، بر او رجوع کرد و هدا، فتاب الله علیه، و او را راهنمایی که از این به بعد زندگی در دنیا با این اصول، با این راهنمایی ها. خب بعد از این که خدا رجوع کرد دیگه نگفت برگردی به بهشت، همونجا بری پایین، همون دنیا. مقدر انسان از ابتدا بود که در دنیا بماند. قال اهبطا منها جمیعا، هر دو پایین بیایید از این بهشت یا از این آسمان یا از این عذاب، بعضی گفتن از این العقوبه، همگی بیایید. همگی بعضی گفتن که نسل آدم هم مراد، بعضی میگفتن نه ابلیس هم مراد است، جنات هم مراد. بعضکم لبعض عدو، اینجا زندگی میگذرانید که بعضی نسبت به بعضی دیگه دشمن هستید. اما فاما یأتینکم منی هدی، اگر آمد از جانب من برای شما هدایتی، یعنی رسول آمدند، کتب آمدند از جانب الله، راهنماها آمدند. فمن اتبع هدای، هر کسی که دنبال کند هدایت من را، اون هدایت و اون راهنمایی که من رب می کنم، فلا یضل ولا یشقا، اون در دنیا دیگه گمراه نمیشه، در آخرت بدبخت نمیشه. فلا یضل فی الدنیا ولا یشقا فی الاخره. اما هر کسی از ذکر من، یعنی از قرآن، این نتیجه چی هست؟ اعراض از قرآن است. و من اعرض عن ذکری، هر کسی که اعراض کند از ذکر من، از کتاب من، فإن له معیشة ضنکا، همانا برای او زندگی تنگی خواهد بود. ببینید با کفار کار نداریم. حالا مسئله کفار یه چیزی دیگه هست، قبلا خواندیم که خدای تعالی در اون دنیا نمیده به اونها، اما در این دنیا میده. در این دنیا کلا نمد هؤلاء و هؤلاء، در همین سوره بنی اسرائیل خواندیم، هم به قشر کافر میده، هم به قشر مسلمان میده. اما مسلمان یک سری قید و بندهای دیگه هست. شما قبلا خواندید در سوره نساء که اگر در مائده که اگر مسلمان به قرآن عمل کند، لأکلوا من فوقهم و من تحت ارجلهم، برکات سرازیر میشه. اینجا میخوانیم که اگر به قرآن عمل نکند، برکات از او گرفته میشه، زندگی خواهد داشت که تنگنا بر او فشار میاره. معلوم میشه که مسلمان ها شرایط معیشتیشون با عمل به کتاب خدا خیلی چی داره؟ نسبت داره، خیلی ربط داره. هرچی که شرایط عمل کردن به قرآن را رعایت کنند، معیشت اونها، زندگی اونها زندگی بهتری خواهد بود. به همین خاطر اینجا میفرم و من اعرض عن ذکری، هر کسی از یاد و از کتاب من اعراض کند، برای او معیشت تنگی خواهد بود. معیشت تنگ یعنی قبل از قیامت در دنیا مراد است، قبل از قیامت در دنیا. بعضی گفتن نه، در برزخ. در دنیا تقسیم خدا از کم یا زیاد. اما فإن له معیشة ضنکا، معنیش چی هست؟ زندگی تنگی. ابن جبیر میگه یسلبه القناعه، اگر مال زیاد داشته باشه قناعت نداره، ثروت و مادیت شاید داشته باشه ولی قناعت نداره، حتی لا یشبع،
هر چی که جمع میکنه، هر چی میخوره سیر نمیشه، بیشتر جوش میزنه، بیشتر روانی میشه. پس فمع الدین التسلیم والقناعه والتوکل، کسی که دین داشته باشه، قرآن داشته باشه، او هم در مقابل خدا تسلیم، هم قناعت داره، هم توکل داره. پس فتکون حیاته طیبه، زندگی پاکیزه‌ای دارد. اما هر کسی اعراض بکند و مع الاعراض الحرص و الشح، حرص و بخل، فعیشه ضنک و حاله مظلمه، زندگی تنگ میشه، حالش تار میشه. لذا فإن له معیشة ضنکا، برای او زندگی تنگی خواهد بود. و نحشره یوم القیامت اعما، این انسان را ما حشر میکنیم در روز قیامت، اعما حشر میکنیم. اما این حشر ابتدایی هست. اول وقتی که بلند میشه او نه میبینه نه میفهمه چیزی. اعما البصر والقلب، کاملا بینایی را، هر دو بینایی چشم و دل را از دست میده. اونجا تعجب میکنه که من در دنیا اینطور نبودم. قال رب لما حشرتنی اعما، چرا مرا نابینا حشر کردی در حالی که وقت کنت بصیرا، در دنیا بینا بودم. الله تعالی جواب میده. حالا نابینایی، بعضی میگه همین چشم را خدا ازش میگیره، بعضی میگه نه، اونجا یک دید مخصوصی لازم است. اونجا یک پرده بر چشمای ما هست در این دنیا، این پرده را خدا اونجا بر میداره. فکشفنا عنک غطاءک فبصرک اليوم حدید، یعنی وقتی که اون پرده را خدا دور کنه، چشم انسان تیزبین میشه. انسان، عرض به خدمت شما، اون چیزهایی که تا به حال در غیب بودن، جز مغیبات بودن، اونها چی میشن؟ مشاهد میشه برای انسان. حالا خیلی در همین عالم ما داریم که از چشمای ما غیب هستند. من عرض کرده بودم قبلا که همین اطراف ما شاید جنات هستن ما نمیبینیم، فرشتگان هستن، قطعا فرشتگان هستن با ما همراه هستن، حفظا کراما کاتبین، ما هیچ وقت اونها را نمیبینیم. اما در قیامت اون پرده مخصوص برداشته میشه، همه حقایق را میبینیم. حالا در فضا، در جو، خدا میدونه چه چیزهایی هست، ولی از اون پرده نمیذاره ما ببینیم. اون پرده را اونجا بر میداره، اما مال این را بر نمیدارند، این هیچ جا نمیبینه. لذا میگه رب لما حشرتنی اعما وقد كنت بصیرا، من در دنیا بینا بودم. قال كذلك اتتك آیاتنا، همچنین آیات ما برایت در دنیا می آمد، یعنی احکام ما، دستورات ما، فنسیتها، تو اونها را فراموش کردی. ببین منظور فراموش کردن، نتیجه فراموش کردن. نتیجه فراموش کردن چیه؟ ترک است. شما این قلم خودتون را اینجا وقتی فراموش میکنید، از مسجد خارج میشی، این ترک میکنی، میگذاری. فنسیتها به معنی ترک، پشت سر انداختنه. یعنی ان آیاتنا اتتک واضحه مستنیره، آیات ما واضح و روشن پیشت آمد در دنیا. فلن تنظر الیها بعین المعتبر، شما با چشم اعتبار، با چشم عبرت نگاه نکردی. فكذلك اليوم نتركك على عماك ولا نزيل غطاءك عن عينيك. پس اینجا همونطور ما میگذاریم، اون پرده را از چشمت بر نمیدن. اما بعداً از آیات دیگه معلوم میشه، مفسرین بین این دو نوع آیات تطبیق بیان میکنند، بعداً دیدن برایش باعث عذاب میشه. بعداً خداوند این در ابتدا و در وهله اولی هست، نمیبیند. بعداً که باید وحشت بکنه، باید جهنم را ببیند، باید بسیاری از احوال وحشتناک را ببینه، خدا بهش دید میده. الله میفرماید كذلك اتتك آیاتنا فنسیتها
این گونه آیات ما پیش تو آمد، یعنی احکامات تو اونها را فراموش کردی، یعنی به اونها عمل نکردی، اونها را پشت سر انداختی، ترک کردی. و کذالک اليوم تنسى، همچنین امروز تو فراموش میشی، یعنی ترک میشی، رها میشی، الله به تو توجه نمی کند. و کذالک نجزی من اسرف، این گونه ما پاداش میدیم، به کیفر اعمال میرسانیم، من اسرف، هر اون انسانی که شرک کرده، ولم یؤمن به آیات ربه، و نسبت به آیات رب ایمان نداشته، الله میفرماید ما اونها را به کیفر اعمال میرسانیم. حالا در دنیا هم عذاب است ولی اون خیلی سخته. ولعذاب الاخرت اشد و ابقا، البته عذاب آخرت بسیار سخت‌تر است و با دوام‌تر است، اون همیشگی هست. افلم یهد لهم، اینجا خدای تعالی تخویف دنیوی بیان می‌فرماید. منظور از این تخویف دنیوی اینه که فقط عذاب آخرت نیست، در دنیا هم هست. در دنیا شما مطالعه بکنید، تاریخ را ببینید، گذشتگان را ببینید، بررسی کنید. افلم یهد لهم، بعضی گفتن یهد لهم به معنی لم یظهر لهم، آیا برای اونها ظاهر نیست، آشکار نیست، مشخص نیست؟ بعضی میگن که نه، یهد لهم منظور اینه که آیا اونها نمیدانند چنان علمی که باعث هدایتشون بشه؟ منظور دانستن و ندانستن که باعث چی بشه؟ هدایت بشه. افلم یهد لهم کم اهلکنا، آیا روشن نشد برای اونها، آیا واضح نشد، نمیدانند اونها کم اهلکنا قبلهم من القرون، چقدرها را ما هلاک کردیم از قرون گذشته، یمشون فی مساکنهم، که اینا هر روز در مساکن و مهلکین میروند، هر روز از کنار عاد رد نمیشند، قوم ثمود، شهر حجر، صدوم، هر روز یمشون فی مساکن، یعنی در مساکنشان روزمره میروند. چرا درس نمیگیرند؟ معلوم میشه که از آثار گذشتگان عاقلان باید درس بگیرند. ان فی ذلک لآیات لأولی النهی، عقلمندان برای اونها نکات هست، آیات و درس ها هست. ولولا کلمة سبقت من ربک لکان لزاما، حالا اینجا دفع شبهات است. وقتی که کفار مشرکین اینقدر سمج هستن بر کفر و شرک اونها، چرا خدا زودتر در همین دنیا عذابشون نمیده؟ الله تعالی اون جوابی که شما قبلا خواندید این آیت میفرماید چون خداوند قبلا فیصله کرده، ثبت کرده، نوشته مدت عذاب را، مهلت زندگی را. ولولا کلمة سبقت، اگر کلمه منظور این هست که کلامی که خدا وعده کرده که پیشی نگرفته بود از جانب رب، یعنی قبلا فیصله نکرده بود، لکان لزاما، این عذاب نقدی و فوری لازمشون بود. و اجل مسمى، اجل مسمى عطف بر کلمه، یعنی لولا کلمه و لولا اجل مسمى، اگر اون مدت معین الهی نبود، خدا تعیین نکرده بود، لکان لزاما، عذاب چیشون میشد؟ لازم. فاصبر، اما به پیغمبر میفهم شما صبر کن، شما تحمل داشته باش، شما نگران نباش. فاصبر علی ما یقولون، بر آنچه که میگویند، مسخره میکنن، صبر کن. و چی؟ مشغول نماز باش. این آیاتی که به پیغمبر تسلی داده شده برای شما دعوتگران، این آیات قابل تدبرند. خداوند برای موفقیت بیشتر اصول را در اینها بیان میفرماید. مثلا یک جا شما خواندی استعینوا بالصبر والصلاة، اینجا هم همین استعینوا بالصبر والصلاة. اینجا خدا دو چیز به پیغمبر میگه، یکی فاصبر، یکی چی؟ وسبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس. 5 وقت نماز را میگه، یعنی صلات دیگه، بالصبر والصلاة. اینجا هم صبر و صلات است. صبر چیه؟ فاصبر علی ما یقولون، بر آنچه که یاوه‌گویی میکنن، بر آنچه که میگویند شما صبر کن. و سبح بحمد ربک، این صلات است. نماز بخوان، نمازی که تسبیح همراه با حمد. حالا چطور این را تفسیر به نماز میکنیم؟ ببینید نماز از اول تا آخر تسبیح، تحمید، تکبیر،
شروع میکنی سبحانك اللهم و بحمدك الحمد لله رب العالمین. این تسبیح است، حمد است. سبحان ربی العظیم، سبحان ربی الاعلا، ربنا لك الحمد. از اول تا آخر قبل از غروب خورشید یعنی نماز عصر و ظهر. و من آناء اللیل فسبح یعنی پاسهای شب، اوقات مختلف شب هم نماز بخوان هم تسبیح بگو. یعنی از تمتعات و چیزهایی که بهره بگیرن استفاده بکنن مختلف داده، مأکولات داده، مشروبات داده، ملبوسات داده، مرکب داده، زن داده، زمین داده، دیگه نعمتهایی که انسان ها استفاده میکنن. زهرت الحیات الدنیا، چشم نبند. چرا؟ خاطر اینکه اینها شکوفه زندگی دنیا هستند، رونق زندگی دنیا هستند، اینا رونق آخرت نیستند. لنفتنهم فیه، ما اینها را دادیم تا بیازماییم اونها را در اینها، یعنی به وسیله اینها. اما اگر فکر بکنی و رزق ربک خیر و ابقا، رزق رب بهتر است. اون رزقی که پروردگار عطا می کند او به مراتب بهتر است و بقا و دوامش هم همیشگی هست. مثل این یکی که در دنیا هست موقتی نیست. وأمر اهلک، حالا خودت نماز بخوان، اطرافیانت را هم به نماز بگو. وأمر اهلک بالصلاة واصطبر علیها، امر کن اهلت را به نماز و همچنین استقامت کن بر آن نماز، صبر کن. لا نسألك رزقا، لا نسألك رزقا، ما از تو هیچ رزقی نمیخوایم. یعنی چه؟ یعنی اینکه برای خودت، برای اهل و عیالت تو نماز بخوان، ما رزق میدیم. لا نسألك رزقا یعنی لا نسألك ان ترزق نفسها ولا اهلك، نحن نرزقهم و ایاهم یا نرزقك و ایاهم، قبلا خواندید. لذا ما از شما رزق نمیخواهیم، شما عبادت مشغول باشید. نحن نرزقك، ما به تو رزق میدیم. اما والعاقبة للتقوى، انجام خوب هم برای تقوا و خدا ترسی هست. بله. وقالوا لولا یأتینا بآیة من ربه، در پایان سوره الله عزوجل تعصب و عناد قوم را مجدد ذکر میکنه. یکی از ایراداتی که اونها میگرفتن، چرا اون معجزه‌ای که ما میخواهیم نمیاد. وقالوا لولا یأتینا بآیة من ربه، چرا نمی آورد این پیغمبر نشانی از جانب ربش؟ الله جواب میده اولم تأتیهم بینة ما فی الصحف الاولی، آیا برای اینها بینه آنچه که در صحیفه های گذشته هست نیامد؟ یعنی ببینی این قرآن یک بینه هست، بینه برای صحف اولا. منظور اینه که بزرگترین معجزه‌ای که اونها میخوان خود قرآنه. نگاه کنه این قرآن از زبان نبی امی تا چه حدی با صحف گذشته هماهنگ است. آخر مگه این پیغمبر یه روزی تورات باز کرده خونده؟ انجیل را چی؟ تا اینکه از مطالب اونها با خبر باشه. همین که این قرآن را آورده که این خودش یک بینه قوی هست، یک مدرک قوی هست و هماهنگ هست به ما فی الصحف الاولی. این مگه آیه کمی هست؟ این آیه کافی نیست؟ اولم تأتیهم یعنی همین آیه بس. ولو ان اهلکناهم بعذاب من قبل، حالا قرآن را آورده تا زمانی که قرآن تکمیل نشه، همه آیاتش نازل نشه، خدا عذاب نمیاره. چرا؟ چون اگر ما اونها را هلاک کنیم به عذابی قبل از این قرآن، لقالوا ربنا لولا ارسلت الینا رسولا، اون وقت اونها خواهند گفت که پروردگارا چرا پیغمبری نفرستادی که فنتبع آیاتک، اون پیغمبر با خودش آیات داشته باشد، ما از اون آیات تبعیت کنیم، پیروی کنیم. من قبل ان نزل و نخزى، قبل از اینکه نزل بالعذاب، با عذاب ذلیل بشیم، رسوا بشیم، خار و زبون بشیم، قبل از اون ما ایمان بیاوریم. الله تعالی میفرما به این خاطر ما قرآن را فرستادیم عذاب نمیاد. نه چون اونا میگفتن چرا عذاب نمیاد،
عذاب وقتی دارد. فعلا قرآن باید بیاد، به جای عذاب نزول چی باشد؟ نزول عذاب نه، نزول آیات الهی، تاکه تمام بهانه های اینها گرفته بشه. قل کل متربص فتربصوا. اونا در صورت مطالبه عذاب اونا میگفتن نه عذاب بیاد، خدا میفرماید کل متربص، هر یک منتظر باشد، هر یک از اونها منتظر هست. فتربصوا، شما منتظر باشید، منتظر عذاب. خدا میفرماید شما مسلمانان هم منتظر باشید، عذاب به وقتش میآید. فستعلمون من اصحاب الصراط السوی. ان قریب شما میدونید، یعنی وقتی که عذاب آمد میدونید که اصحاب الصراط السوی، کسانی که بر راه درست و صراط مستقیم بودن، کیا هستند؟ و من اهتدی، و چه کسی بر هدایت هست؟ نحن ام انتم، شما میدونید ما بر هدایت بودیم اون وقت یا شما. لذا منتظر باشید، ما هم منتظر هستیم. صدق الله العظیم. بعد از زنگ تفریح بگیریم.